خیلی این داستان عبیدالله ابن حر جوفی عجیبه. یا ابا عبدالله تو راه چرا آدم جمع میکنی؟ شما که شب عاشورا میخوای بگی برو، برای چی میری در خونه‌شو میزنی؟ در خونه هر کس و ناکسی رو میزنی. شاید امام حسین این جوابو بده، بفرماد چند روزی با ما سر کنه، شاید خوشش اومد با ما موند، شاید متحول شد. اومد وارد خیمه عبیدالله ابن حر جوفی شد، فرمود که چرا نمیای به آنها کمک کنی؟ یه جمله عجیبی دارن، میفرمایند که میخوای پسر فاطمه کمکت کنه پرونده‌تو پاک کنه. این تعبیر رو برای خودش داره. خب اون گفت نه آقا نمیخوام، میخوای شمشیر و اسبمو بدم؟ آقا فرمود نه ما شمع خودتو میخواد، شمشیر و اسبتو نمیخواد. عبیدالله ابن حر جوفی کمک نکرد، ولی تا آخر عمرش دیگه زندگی نداشت، تو خرابه، بدبخت شد. خودش هم بدبختی رو سر خودش گفت من دیگه بدبختم، رفت خرابه نشین شد. گفتن چرا؟ گفت همای سعادت اومد در خانم و زد، من دست رد بهش زدم. ولی هی گریه میکرد، میگفت حسینم. عبیدالله ابن حر جوفی قسی القلب که امام حسین رو نصرت نکرد، بدبختی که خودشو خوشبخت نکرد با حسین، حسین اون برای تو گریه میکنه. گفتن چرا گریه میکنی؟ گفت یکی وقتی آقا پرده خیمه رو کنار زد اومد، انقدر نگاه نافذ و قشنگ و مهربانی داشت، هر موقع یاد این چهره جذاب میافتن هلاک میشن. گفتن دیگه چی تو رو آتیش میزنه؟ گفت وقتی آقا داشت با من صحبت میکرد چند تا بچه هی دورش بابا بابا میگفتن، بودم این بچه ها چجوری داغ این پدر رو دارن تحمل میکنن.